شیرینی کشمشی که هم خیلی خوشمزه است و راحت هم درست میشه، گزینه مناسبی برای عیده. برای درست کردن این شیرینی کشمشی خوشمزه نیاز داریم به کره به دمای محیط رسیده و پودر قند، که من پودر قند رو روی کره ها الک می کنم. هم می توانید از پودر قند استفاده کنید، هم از پودر شکر. با لیسک خوب مخلوطش میکنم. من نصف قاشق مربا خوری بهش پودر هل اضافه میکنم. این کار سلیقه‌ایه، میتونید حذفش کنید و طعمش رو خیلی بهتر میکنه. و بعد با دور کند همزن اول هم میزنم تا مخلوط بشن و به این طرف اون طرف پرتاب نشه. دوباره با دور تند همزن هم میزنم تا حالت خمیری بشه. اگه هنوز چنل من رو سابسکرایب نکردین، چنل من رو سابسکرایب کنید که قرار کلی آموزش های شیرینی خوشمزه مخصوص عید بذارم. وقتی این حالتی منسجم شد، حالا تخم مرغ رو بهش اضافه میکنم به همراه وانیل و بعد با همزن هم میزنم تا یک دست بشه. یک بار هم کاسه رو دورگیری می کنم تا شیرینی بوی زخم تخم مرغ نگیره. آرد رو هم روش الک می کنم. فقط یکی دو قاشق از آرد رو نگه می دارم. اول با همزن خاموش و بعد با دور کند همزن هم میزنم تا مواد یک دست بشه. تو این مرحله کشمش هایی که از قبل شستم خشک شدن رو با اون آردی که گفتم نگه میدارم مخلوط میکنم و به مایع شیرینی اضافه میکنم، هم میزنم تا مواد با هم مخلوط بشن. برای این کشمش ها رو به آرد میزنیم که کشمش ها تهنشین نشن و همه جای شیرینی به طور یک نواخت کشمش داشته باشه. با لیسک خوب مواد شیرینی رو مخلوط می کنم تا یک دست بشه و بعد کف سینی فر کاغذ روغنی پهن می کنم. کاغذ روغنی نیاز به چرب کردن نداره. مواد شیرینی رو داخل قیف می ریزم.
و با فاصله از هم شیرینی ها رو پایپ میکنم. اگه قیف ندارید میتونید از دو تا قاشق کوچیک هم استفاده کنید، ولی شیرینی ها رو وقتی با قیف بریزید مرتب تر میشه تا وقتی که شیرینی ها رو با قاشق میریزیم. شیرینی ها رو تو فر از قبل گرم شده با دمای 160 درجه به مدت تقریبی 15 تا 20 دقیقه قرار میدیم. وقتی که روی شیرینی ها دیگه چسبناک نیست و زیرش یه مقداری تغییر رنگ بده، شیرینی خوشمزمون حاضره. برای دیدن ویدیوهای بیشتر کانال مهتاب پز رو سابسکرایب کنید.